به برنامه سفر رویایی کانال پوهوای خوش آمدید. ادامه داستان آسمان در سرزمین عجایب، نویسنده متوا کبیر، بخش سوم. بله، کروی مثل توپ است و دجمانند، یعنی مانند قلعه غیر قابل نفوذ و محکم. نامش چیست؟ نام قصر جمجمه است. آسمان کشالدار گفت: قصر جمجمه؟ پدر کلان ادامه داد: داخل قصر سیستم حکومتداری قوی و مجهز به نام سیستم اعصاب فعالیت دارد. وظیفه‌اش کنترل و مراقبت از وضعیت شهر است. در داخل سیستم حکومتداری کارمندان زیاد مصروف کار و فعالیت هستند. سیستم کاری پادشاه دو بخش دارد، یکی به نام سیستم حکومت مرکزی و دیگر سیستم حکومت محیطی که به نام عصب محیطی نیز یاد می شود. در سیستم حکومت مرکزی به مسائل حیاتی و زندگی مردم شهر توجه می شود و از حال و احوال مردم اطلاعات به دست می آید و مشکلات شهر تشخیص می گردد. حکومت محیطی برای حکومت مرکزی کار میکند و کارمندان آن در دو بخش حرکی و حسی فعالیت دارند. کارمندان بخش حسی پیام‌های مردم را به پادشاه انتقال میدهند و کارمندان بخش حرکی پیام‌های دولت مرکزی را به مردم شهر میرسانند. دفتر پادشاه یک جا با سخنگویش که به نام آقای نخای شوکی یاد میشود در بخش مرکزی قصر موقعیت دارد. آسمان لبخند زد و با کنجکاوی پرسید: نخای شوقی؟ باران تکرار کرد: شوقی، شوقی. پدر کلان خندید و ابتدا به سوی آسمان نگاه کرد و بعد به سوی باران. شوقی نه، شوقی. چی نام عجیبه؟ چرا اینطور نامهای عجیب و غریب بالای خود میمانم؟ نمیفهمم. مردمان هر شهر نامهای خاص خودشان را دارند. شاید نامهای ما برای آنها عجیب باشد. همینطور نیست؟ بله پدر کلان. خب این شوقی؟ نه شوقی چی کار میکند؟ خب گفتم که سخنگوی پادشاه و نفر خاص و قابل اعتبار است. پادشاه از طریق همین نفر فرمانهای خود را به شهر ارسال می کند و واکنش مردم شهر را دوباره به دست می آورد. آقای شوقی با وجود مسئولیتهایش حکومت مرکزی و پادشاه را به حکومت محیطی وصل می کند و اما پادشاه کارهای مهم را بین دو وزیرش تقسیم می کند. وزیر دست راستش دماغ اکبر نام دارد و وزیر دست چپش دماغ از غل. شهردار به نام ساقه مغز است. همه یک جا زیر چتر یک قصر فعالیت دارند، اما دفترهایشان جداست. بزرگترین بخش قصر و ساحه کاری از وزیر دست راست جناب اکبر صاحب است. دفتر اکبر صاحب بسیار کلان است و به دو بخش راست و چپ تقسیم شده است. کارمندان دفتر چپ پیام‌های حسی قسمت راست شهر را دریافت و کنترل می‌کنند و کارمندان دفتر راست پیام‌های قسمت چپ شهر را دریافت و اداره می‌کنند. در دو دفتر وزیر صاحب اکبر دو مرکز مهم مخابراتی برای تقویت و انتقال پیام‌ها ساخته شده است. این دو مرکز یکی تالاموس و دیگر هایپوتالاموس نام دارد. مثلا پیام های مهم از قسمت های مختلف شهر جمع‌آوری می شود و در مرکز تالاموس آورده تقویت و بررسی می شوند. در پایین مرکز تالاموس مرکز دوم به نام هایپوتالاموس است که فعالیت های حیاتی مردم شهر را بررسی می کنند. مثلا گرسنگی، تشنگی، درجه حرارت شهر، از این قبیل کارها را اداره می کنم.
در این لحظه آسمان به رویا رفت و در فکر آسمانیش دستگاه‌های تالاموس و هایپوتالاموس را دید که در آنها چراغ‌های رنگی مخابراتی بلبل می‌کنند. پدر کلان حرفش را ادامه داد. در منزل پایین دفتر وزیر دست چپ جناب اصغر صاحب موقعیت دارند. وزیر صاحب اصغر دفتر کوچکی دارد که دفتر را به دو بخش تقسیم کرده. آقای اصغر در بخش‌های هماهنگی و تنظیم حالات و تعادل شهر کار می کند. برای انجام این وظیفه کارمندان خود را به شهر روان می کند تا اطلاعات و خبرها را از در و دیوار این شهر یعنی از مفاصل و عضلات بیاورند. این وزیر کارکن حتی از چشم گوش شهر آگاه است. در پیشروی دفتر وزیر صاحب اصغر دفتر شهرداری ساقه مغز قرار دارد. شهردار صاحب با کمک رئیس دفترش به نام نخهای مستطیل در بخش پاکی هوای شهر و در تقسیم و هضم مواد که از بیرون شهر وارد می شود کار می کند. همچنان در تنظیم فعالیت های رئیس کارخانه دوران خون که قلب نام دارد هم کمک می کند. آسمان که غرق خیالات شده بود، پیش چشمش کارمندان وزیر صاحب اکبر ظاهر شده بودند که با عجله از سمت راست به چپ می رفتن و از سمت چپ به راست. وزیر صاحب اصغر را دید که پشت میز کارش نشسته و مصروف کارهای اماهنگی شهر است. شهردار صاحب را با کارمندانش دید که کوشش می کند هوای شهر را پاک سازد. او به همین گونه کارمندان شهرداری را دید که با جروهای دراز شهر را پاک می کند. پدر کلان، مردمان این شهر چی میخورند؟ کارشان چیست؟ باران حرف آسمان را تکرار کرد. ها ها، چی میخورند؟ کارشان چیست؟